نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. ما امروز درباره اعتکاف و احکام اعتکاف که موضوع ماست انشاءالله صحبت یا گفتگو میکنم. اعتکاف در لغت عرب به معنای التزام گرفتن چیزی و پابند کردن نفس در همان چیز و در اصطلاح شریعت المکث فی المسجد بنیت التقرب الى الله سبحانه و تعالی. اور در شریعت اسلامی معنای اعتکاف استادن در مسجد به نیت تقرب به طرف پروردگار متعال است. اعتکاف درباره اعتکاف حدیث موجود است و مقصود از مشروعیت اعتکاف تقرب پروردگار متعال یا تقرب به طرف پروردگار متعال است. انسان می تواند با تفرغ کامل و یکسویی عبادت پروردگار متعال یا پروردگار خود را به صورت درست انجام دهد. و عبادت پروردگار متعال اشکال و انواع مختلفی دارد، چون ذکر و اذکار، تسبیح و تهلیل، حمد و ثنا، استغفار، قرائت قرآن کریم و دوری از مردم و تخفیف مصروفیت ها و مشغولیت ها و با اساس همین تقرب نفسها پاک می شود و دلها صاف می شود و به همین نیت مردم در اعتکاف می شینند. اعتکاف حکم اعتکاف به اجماع اهل سنت و الجماعه یه سنت است. بعض مذاهب فقهی درباره حکم ازی این را یعنی اعتکاف را در عشره آخر از ماه مبارک رمضان سنت مؤکده می دانند. اما اعتکاف نظر، کسی که نظر بکند او با اتفاق تمام مسلمان ها واجب است، سنت نیست. و دلیل بر سنت بودن اعتکاف برابر است در عشر اواخر باشد یا در ابتدا یا در وسط. اعتکاف دلیل بر سنت بودن یا سنت مؤکد بودن این حکم شرعی این قول پروردگار متعال است ولا تباشروهن وانتم عاکفون فی المساجد. شما با همسرایتان نزدیک نشوین در آن وقتی که یا در آن حالی که شما معتکفین در مسجدها هستین. وقتی که در مسجدها به نیت تقرب الی الله در اعتکاف نشستین شما نزد همسرایتان نروین و با اونها به خاطر نیت تقرب یا نیت جماع به پیش از اونها نزدیک نشوید. و قول دیگر پروردگار متعال است فرمود ان طهر بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود. برای ابراهیم و اسماعیل علیه السلام پروردگار متعال حکم داد که شما هر دو خانه ما را برای طواف کننده ها و برای معتکفین و برای رکوع کننده ها و سجده کننده ها پاک و صاف بکنید. خانه ما را برای از اونا پاک بکنید. پیامبر گرامی اسلام علیه السلام اعتکاف نشستند بنابر احادیث صحیحی که آن را امام بخاری و امام مسلم رحمهم الله در صحیحینشان روایت کردند. و همچنین ازواج مطهرات امهات المؤمنین رضی الله عنهن و اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم رضی الله عنهم بعد از وفات پیامبر گرامی اسلام علیه السلام اعتکاف نشستند. جمهور علما یعنی اکثر اهل العلم با اتفاق دارند که اعتکاف هر وقت سنت است، برابر از رمضان باشد یا غیر رمضان. اما اعتکاف
افضل و برتر و بهتر در ماه مبارک رمضان است و زیاده تاکید و زیاده افضلتر در عشره اخیر از ماه مبارک رمضان است و اعتکاف نشستن در عشره آخر از رمضان یه سنت مؤکد است. نظر بعض علمای دیگر درباره اعتکاف این است که اقل مدت اعتکاف کدام حد محدودی یا معینی ندارد، یک روز باشد، یک ساعت باشد، محددی ندارد در نزد اکثر علما، بعض علما. اما بعض دیگری از علما به این نظرند که اقل مدت اعتکاف یک شبانه روز یا 24 ساعت است. برای معتکف مستحب است، یعنی سنت است که با اموری که خود را مصروف کند که سبب تقرب الله متعال باشد، یعنی کاری را در اعتکاف انجام بدهد که سبب تقرب پروردگار باشد شود، چون نماز، استغفار، ذکر، قرائت قرآن کریم، تسبیح، تعلیم القرآن الکریم یا تعلیم حدیث پیامبر علیه السلام. پرهیز کردن از حرفها و صحبتها و گفتگوهای لایعنی و عملکردهای زشت که معتکف را از اعتکافش مشغول می سازد، در او صورت پرهیز کردن لازم و واجب است. شروط اعتکاف شرطهای زیادی دارد، البته ما سه تعدیل را ذکر میکنیم و این اهم است. اول، اعتکاف از هر انسان مسلمان عاقل بالغ یا اینکه تمیزی داشته باشد پذیرفته می شود و درست است، فرق نمی کند که معتکف مرد باشد یا زن باشد. انشاءالله اعتکاف ما مکمل میکنیم در درس آینده.